دادگاه های ما همزمان امر دادرسی به پرونده های اخلال در نظام اقتصادی رو در دستور کار دارند و اجرای احکام ما استرداد و استنقاض و بازگشت این سرمایه های بیغما رفته رو به صندوق دولت. قوه قضاییه ایران میگوید که شمشیر مبارزه با فساد را از رو بسته. در برنامه امشب میپرسیم این برخوردها چقدر فراگیر است؟ شایبه برخوردهای سیاسی چقدر است؟ اراده قوه قضاییه چقدر جدی است؟ همچنین در برنامه امشب تایید حکم 5 سال حبس قطعی حسین فریدون، برادر و مشاور سابق حسن روحانی. برخورد با مرد در سایه دولت چه اثری بر رئیس جمهوری ایران و ادامه کارش دارد؟ ادعای چند نامزد ریاست جمهوری افغانستان درباره تقلب در انتخابات. رئیس کارزار انتخاباتی اشرف غنی اما میگوید که سطح تقلب بسیار پایین بوده. بالاتر از توقع خود نتیجه گرفتیم. حالی که اگر او رقم بزنم باز او خلاف ورزی میشه از تعهدی که با کمیسیون داریم. حکومت کمونیستی در چین، فراز و فرود حکومتی که 7 دهه دوام آورد و قطب اقتصادی و نظامی جهان شد. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. سلسله دستگیری ها در قوه قضاییه ایران ادامه یافته. تازه ترین آن بازداشت بازپرس پیشین دادسرای فرهنگ و رسانه به اتهام دست داشتن در فساد. در کنار آن تایید شدن حکم زندان حسین فریدون، برادر رئیس جمهوری ایران، به اتهام رشوه توجه زیادی به خود جلب کرده. 5 سال زندان و 31 میلیارد تومان جریمه نقدی. در ایران سال هاست که از فساد در دستگاه قضا گفته می شود، همراه با فسادی گسترده تر که خود مقام های تراز اول حکومت آن را موریانه فساد یا اختاپوس فساد توصیف کردند. همین فساد، چه موریانه چه اختاپوس، کار را به جایی رسانده که رئیس جدید قوه قضاییه از رقم های رشوه در دستگاه قضایی تعجب کرده. رشوه های شامل آپارتمان های 600 متری در پایتخت یا ویلاهای چند هزار متری در شمال. این بگیر و ببندها تلاش حکومت برای سالمسازی ساختاری پرمشکل است یا ادامه سریال تکراری تصویح حسابهای سیاسی؟ گزارش داریم از شیدا هوشمندی. درام مبارزه با فساد در ایران به سریالی تبدیل شده با قسمتهای بیشمار. حالا یک به یک نام متهمان است که بیرون می آید. از دولتی ها و نزدیکانشان تا مقام های قضایی. امروز خبر بازداشت این مرد، یعنی بیژن قاسمزاده، بازپرس پرونده های مشهور قضایی منتشر شد. مسئول پرونده های جنجالی چون پرونده حمید بقایی، معاون اجرایی دولت احمدی نژاد و تتلو، خواننده پرطرفدار. پیش از این ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضایی، خبر داده بود که شماری از مقام های این قوه در دوره ریاست صادق لاریجانی بازداشت شدند. مهمترین آنها اکبر طبری، معاون اجرایی دفتر رئیس پیشین قوه قضاییه، مردی که طی 2 دهه فعالیت در پست‌های کلیدی قوه قضاییه کمتر کسی عکس و خبری از او دیده بود. بازداشت او به نقطه عطفی در تقابل رئیسی و لاریجانی تعبیر شد. سوء استفاده افراد فرصت طلب، امروز سخنگوی قوه قضاییه فهرست جدید و بلندبالایی از متهمان فساد اقتصادی ارائه کرد. دادگاه های ما همزمان امر دادرسی به پرونده های اخلال در نظام اقتصادی رو در دستور کار دارند و اجرای احکام ما استرداد و استنقاض و بازگشت این سرمایه های بیغما رفته رو به صندوق دولت. هنوز مشخص نیست سرمایه هایی که آقای اسماعیلی میگوید باز میگردند در چه قسمت هایی هزینه خواهند شد. موضوع فساد در ایران اما بیش از آن که اقتصادی باشد سیاسی است. حوزه‌ای حساس که افشاگری در آن به هماهنگی با هسته های اصلی قدرت نیاز دارد. به نظر می رسد موضع اصلی نظام این است که حاکمیت فاسد نیست و فساد صاحب منصبان و نزدیکانشان را نباید به کل نظام تأمین داد.
یک جوری حرف میزن که گویا همه فاسدن، همه جوری، همه مدیران رو فساد گرفته، همه دستگاه رو. نه آقا، اینجوری نیست. یه تعداد کمی فاسدن، بله فساد کمش هم زیاده، باید باش مواجهه بشه، اما این یه حرفه. اینی که شما جوری حرف بزنی که شنونده خیال کنه که همه جا رو فساد گرفته، فساد سیستمی، بعضیا تعبیرات فرنگی هم به کار، فساد سیستمی. نه آقا، فساد اون کسی که فساد رو سیستمی میبینه در مغز خودش فساد هست، در چشم خودش فساد هست. در ایران طرح‌های مبارزه با فساد اقتصادی پرشمارند، اما در بیشتر مواقع در دوراهی مبارزه با فساد یا مفسد دومی انتخاب می‌شود. آیان فرماندهان بزرگوار و عزیز، همچنانی که شما در آسمان اجازه ندادید دست متجاوزان به خاک و آسمان ایران اسلامی دراز بشه، پهبادشون رو ساقط کردید. انشاءالله در حوزه مبارزه با فساد ما نه انگشت مفسدان، از بازو دست اونها رو قطع خواهیم کرد. بسیاری بر این باورند که رئیسی پرچم مبارزه با فساد را با انگیزه های سیاسی برافراشته. انتقاد اخیر فائزه هاشمی از ابراهیم رئیسی و عمل کرده او تحت عنوان اصلاح نظام قضایی و مبارزه با فساد. برخوردهایی که داره با مفاسد اقتصادی صورت میگیره خوبه، ولی به نظر من کامل نیست. یعنی آدم جریانهای سیاسی رو که نگاه میکنه به نظر میاد که با یه جریان خاص این مفاسد اقتصادی داره، یعنی برخورد با مفاسد اقتصادی داره ادامه پیدا میکنه. من فکر میکنم اگر واقعا آقای رئیسی میخوان تحول در قوه قضاییه ایجاد بکنن و به استقلال قوه قضاییه میخوان بها بدن، خب باید جلوی حفاظت اطلاعات سپاهو بگیرن، جلوی حتی خیلی جاها وزارت اطلاعات رو بگیرن. نمیشه که بازجوها یا این ضابطین برای قضات تعیین تکلیف بکنن و محکومیت، چون ما الان چیزی که داریم میشنویم این چیزا هستش، جلوی این اعتراف گیری ها رو بگیرن. این رسوایی جریان آقای مازیار ابراهیمی کم بود که باز ما میبینیم دوباره اعتراف گیری ها همینجور ادامه داره و با همون شدت. کی دیگه اینا رو باور میکنه؟ روش ابراهیم رئیسی در مبارزه با فساد شباهت‌هایی با روش شی جین پینگ رهبر چین دارد. یکی از نخستین اقدامات آقای شی در مقام رئیس جمهوری بازداشت مفسدان اقتصادی در دستگاه حکومتی بود، کاری که محبوبیت او را بسیار بالا برد. شی جین پینگ در این حال توانست با این کار رقبای سیاسی خود را کنار بزند و برای سالها مسند قدرت را در اختیار بگیرد. فساد هزینه بالایی به اقتصاد ایران تحمیل می کند. در حال حاضر تخمینی از این هزینه برای ایران وجود ندارد، اما سازمان شفافیت بین الملل می گوید که فساد گسترده اقتصادی تأثیر منفی و مشخص بر میزان سرمایه گذاری مستقیم خارجی در کشورهای مانند ایران دارد. در رتبه بندی این سازمان هم ایران در میان 180 کشور در جایگاه 138 قرار دارد که نشان از عمق فساد در این کشور است. بازپسگیری 167 هزار هکتار اراضی ملی و طبیعی از زمین. گزارش از فساد و افشاگری درباره فاسدان در همه کشورها مخاطبان زیادی دارد. اما در جوامعی مانند ایران که مشکلات اقتصادی در حال افزایش است، اخبار برخورد با سوء استفاده های اقتصادی و تخلفات آغازداده ها پر مخاطب تر است. اما این پرسش مطرح است که چرا نیم قرن است به جای برطرف کردن ریشه فساد با نتایج آن برخورد می شود؟ آن هم برخورد های فصلی. آیا هنوز درباره رابطه مستقیم بین میزان فساد و اندازه برخورداری دولت از امکانات اقتصادی، فقدان آزادی رسانه‌ها و شفافیت تردیدی وجود دارد؟ شیدا هوشمندی، بی بی سی. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از بن آلمان با ماست و همینطور حسین احمدی نیاز، وکیل دادگستری و حقوقدان از لاهه هلند. آقای مهدوی آزاد، چرا کار دستگاه قضا به اینجا رسیده؟ ببینید، در دستگاه قضایی جزوی از پازل معادلات سیاسی در ایران، این فقط حالا این بازپرس میانپایه نیست، قبل از او هم مقامات زیادی از دستگاه قضایی بازداشت شدن به جرم فساد. علی اکبر حیدری فر، دادیار
دادیار معروف دادگاه انقلاب نصیر سعید مرتضوی در ماجرای کهریزک 15 سال زندان بردن، قاچاق عتیقه هم دست داشت. قبل از او الیاس محمودی هم همچنین. دستگاه قضایی جزوی از پازل معادلات سیاسی است. این یک بخش قصه است. بخش دوم قصه این هستش که در این مسابقه عجیب و غریبی که بین مقامات جمهوری اسلامی واسه جمع‌آوری ثروت راه افتاده، دستگاه قضایی هم خودش در بود ماراتون رو شرکت میکنه. آقای تقی کبیری نماینده خوی رو میگیرن، در خونش حدود 400 میلیون تومان اسخای میکنم نمیگیرن، خونش دزدی میکنن. 400 میلیون تومان، 200 هزار دلار تا 250 هزار دلار پول نفت هست. محمد مساعد که خبرنگار ضد فساد روزنامه شرق بود و همین دلیل هم اخراج شد، گزارش داد از خونه اون دو نماینده مجلسی که سر ماجرای سایپا بازداشت شد، حدود 120 تا شمش طلا فقط پیدا کردن. یعنی شما از عیسی شریفی قائم مقام قالیباف بگیرید، به گفته رئیس سابق صدا و سیما مجتبی خامنه‌ای، حسین طائب، بیاید تا سطح نمایندگان مجلس، همه در حال جمع‌آوری این اموال ملی، شمش طلا، دلار هستن. فقط قوه قضاییه از این ماجرا استثنایی است، اونها هم سهم خودشون رو از سفره انقلاب میخوان. آقای احمدی نژاد، شما چی فکر میکنید؟ دستگاه قضایی باید دستگاهی منزه باشه که بتونه با فساد برخورد بکنه. چرا کار خود دستگاه قضا به اینجا کشید؟ ببینید، طبق اصول 110 و 157 قانون اساسی، وقتی که رئیس قوه قضاییه منصوب رهبر هست، به تبع فاقد استقلال قضایی هست. قوه قضایی ایران از نبود استقلال قضایی رنج میبره، فاقد حاکمیت قانون هست و ایرادات ساختاری و اداری عدیده ای بر قوه قضایی ایران حاکم است. شما در نظر بگیرید وقتی یزدی ریاست قوه قضایی رو داشت، زمانی که شاهرودی اومد گفت من یک ویرانه تحویل گرفتم، همون زمان یزدی برای اصلاحات قوه قضایی اومد نظام دادسراها رو از بین برد و دادگاه های عمومی رو ایجاد کرد، اما به یک بیقانونی عظیمی در جامعه دامن زد. در زمان شاهرودی همین حوادث اتفاق افتاد. وقتی حامدی لاریجانی اومد، ایشون هم دقیقا همون تعبیر آقای شاهرودی رو داشتن. و امروز ما میبینیم که ابراهیم رئیسی که اومده به شعار اصلاحات و مبارزه با فساد رو دارن، ایشون خودش 20 سال جزء عناصر اصلی تشکیل دهنده ساختار قوه قضایی ایران بودن، ریاست سازمان بازرسی کل کشور بودن، طبق خود قانون اساسی رئیس دادستان کل کشور بودن، معاون اول قوه قضایی بودن، 20 سال بهترین و مهمترین سمت‌های کلیدی قوه قضایی رو داشتن. چرا اون زمان‌هایشون برخورد نداشتن؟ بنابراین وقتی که قوه قضایی ایران فاقد استقلال هست و از رنج وابستگی به دامادهای رهبری داره رنج میبره، ما شاهد این هستیم که این اتفاقات میفته. خروجی این میشه سعید مرتضوی، میشه همین آقای قاسم زاده و هزاران قاضی دیگه که دارن از این حوادث دارن در جامعه ایران دارن استفاده میکنن. آقای مهدوی آزاد، صرف نظر از درستی یا نادرستی شیوه برخورد قوه قضاییه، تا چه اندازه این برخوردهایی از جهتی صادقانه است؟ اونطور که خانم فائزه هاشمی هم در گزارش اشاره کردند، تا چند اندازه این موضوع گسترده است؟ ببینید، من میخوام تاکید کنم روندی که الان وجود داره مبارزه با فساد نیست، اصلا مبارزه با فساد نیست، اسمش سرکوب فساده. اگه قرار بود مبارزه با فساد صورت بگیره، بخش اولش اصلاح ساختاری است، در رأسش آقای خامنه‌ای باید قبول میکرد، اون بخشی که زیر مجموعه ایشونه، آستانهای قدس، ستاد فرمان اجرایی امام، 60% اقتصاد کشور دارن، اون اول مالیات بدن. آقای خامنه‌ای باید قبول میکرد که بر اونها نظارت بشه. همین آقای محمد سرافراز در کتابش میگه که در ماجرای آگهی‌های صدا و سیما، میگه حسین طائب بود، میگه با مجتبی خامنه‌ای وصل بودن. بنابراین اگر قرار بود با این فسادها برخورد بشه، اول بعد آقای خامنه‌ای از بیت خودش شروع میکرد. دوم، بخش بزرگ فساد در ایران روحانیون ارشد آقای محمد یزدی، اینو مسئولین تفحص مجلس وقت گفتن، لاستیک دینار رو تقریبا با قیمت صفر بالا کشید، باید میرفتن سراغ اونها، سراغ اونها نمیتونن برن. بنابراین چون حکومت نمیتونه سراغ اونها بره، قرار روحانیون ارشد رو کنار بگذارن، دستگاه زیر مجموعه خامنه‌ای هم مالیات ندن، هر کاری میخوان بکنن. برای اینکه حکومت بتونه در واقع با این روند مبارزه کنه، سیاست سرکوب فساد دارن. سرکوب فساد هم میره سراغ مدیران میانی، یعنی دیگه سقفش میشه رئیس ایران خودرو، رئیس سازمان خصوصی سازی، یا این بازپرس آقای قاسم زاده، اکبر طبری، دیگه بالاتر از اون نمیره، سراغ صادق لاریجانی نمیره، سراغ مقامات بالاتر، سراغ مجتبی خامنه‌ای نمیره. برای اگه از این زاویه نگاه کنید، واقعیت نیستش که اساسا مبارزه با فسادی نیست که بتونیم بگیم صادقانه یا هست یا نیست. یک روند، یک سرکوب
کاملا سیاسی امنیتی برای خفه کردن مدیران میانی است، برای که به مدیران میانی بفهمونن شما دیگه از سفره انقلاب سهمی ندارید، بیت کاراتون رو انجام بدید. ضمن اینکه تو همین ماجرا هم شما بازی امنیتی میبینید، بازی در واقع آقای قاسم زاده همون کاری رو کرد که قاضی مقیسه انجام داد، که قاضی صلواتی داره انجام میده، منتها قاضی مقیسه، قاضی صلواتی وصل به مجتبی خامنه‌ای بودن که سراغ اونا نمیره. در مورد آقای صلواتی مثل آقای قاسم زاده بار ما خواست سالهاست که آقای مهدوی آزاد سندی داریم که اینها مرتبط باشن به مثلا فرزندان آیت الله خامنه‌ای؟ شما اشاره کردید گفته میشه این طرف اون طرف، ولی آقای مهدوی آزاد چه سندی ارائه شده؟ ببینید سند معتبری واقعیت اینکه وجود نداره، منتها شما موقعی که حرفای آقای احمدی نژاد رو نگاه میکنید، در حرفای مقامات آقای احمدی نژاد، حرفای حمیدرضا بقائی رو نگاه میکنید، حرفای رئیس سابق صدا و سیما آقای سرفراز رو میبینید، کتاب خاطراتش رو میبینید، به وضوح نقش رد پای اونها روشن است. فکر کنم اینقدر کافی است واسه اینکه حقیقت رو بپذیریم. اگر سند منظورمون اینکه خود مثلا مجتبی خامنه‌ای گفته باشه که من به فلانی فلان حرف زدم، خب هم چیزی وجود نداره. آقای احمدی نیاز از نظر شما هم کسانی هستند که حاشیه امنی دارند و به هیچ وجه این مبارزه با فسادی که به راه افتاده گریبان اونها رو نخواهد گرفت؟ ببینید دادسراهای انقلاب و دادگاه‌های انقلاب به عنوان بخشی از قوه قضاییه اینها تحت کنترل نهادهای امنیتی ایران هستند. در همین پرونده مازیار ابراهیمی ما شاهد این مسئله بودیم، در بحث قتل‌های زنجیره‌ای در بسیاری از موارد بنده در همین نزد قاضی مقیسه یا صلواتی پرونده های عدیده ای داشتم، در اونجا هیچ بویی از عدالت قضایی وجود نداره، چون به طور کامل تحت کنترل نهادهای امنیتی قرار دارن. همین قاسم زاده وقتی که بازپرس شعبه 4 دادسرای فرهنگ برای سانو بدم، همونجا پرونده ای داشتم، به من گفتن که از بالا به ایشون دستور داده شده در فلان پرونده به این طرف محکومیت پیدا بکنه. نهادهای امنیتی به طور کامل نسبت به اون بخش از حاکمیت قوه قضایی به طور کامل وقتی که نظارت دارن، این مشمول کنترل ابراهیم رئیسی یا رئیس قوه قضایی قرار نمیگیره. قوه قضایی ایران طبق اصل 156 قانون اساسی 5 تکلیف مهم داره و خود رئیس قوه طبق اصل 158 3 تکلیف مهم داره. مثلا در بند 2 گسترش عدل و آزادی های مشروع هست. خب اگه گسترش عدل و آزادی های مشروع هست، هرگز قوه قضایی نمیتونه اون عدالت قضایی را در باب مخالفین و منتقدین رهبری ایران انجام بده، و ما همواره شاهد این مسئله هستیم که در قوه قضایی ایران ملت، تمام مردم از نبود عدالت قضایی دارن صحبت میکنن. ابراهیم رئیسی داره از بحث فساد صحبت میکنه، اما حلقه مفقودی اصلی مردم ایران برای قوه قضایی نبود عدالت قضایی هست. درست. ما باید دنبال یک دادرسی منصفانه، عادلانه و بیطرفانه باشیم که اگر این وجود داشته باشه، به تبع فساد هم از بین خواهد رفت. آقای مهدوی آزاد، بسیاری از کسانی که در رأس نظام هستند آدمهای کمهوشی به نظر نمیان. اینطور که شما اشاره میکنید، گویا این که اینها عمدن چشمشون رو بر فسادی میبندن که در نهایت همین سیستم رو ممکنه فلج بکنه، چطور اینها در کنار هم دیگه قرار میگیره؟ نه نه نه، من معتقد نیستم اینا عمدن چشمشون رو میبندن. آقای خامنه ای میخواد با فساد برخورد بشه. گفتم من این عزم استراتژیک حکومت رو باور میکنم، راهی جز این نداره. منتها هدف مبارزه با فساد نیست، هدف سرکوب فساده. چرا این تناقض وجود داره؟ به این خاطر که بخش بزرگی از این فساد، گفتم، توسط روحانیون ارشدی انجام میشه که اینا سهامداران انقلاب 57ن، خودشون سهامداران حکومت میدونن، که طرفشون نمیتونه بره. در مورد محمد یزدی، در مورد همه آقای صادق لاریجانی، اخبار بی‌نهایته. در مورد مجتبی خامنه‌ای هم که شما گفتید، از زمانی که مهدی کروبی، من بعداً یادم اومد، از زمانی که مهدی کروبی در انتخابات سال 84 اون نامه معروف رو نوشت تا الان، ده‌ها سیاستمدار ارشد که از حکومت فاصله گرفتن، جای پای در واقع پای مجتبی خامنه‌ای رو وسط کشیدن. مسئله دوم این هستش که ساختار درون خودش دچار پارادوکسه. ببین آقای خامنه‌ای به فرمانده سپاه نمیگه که تو برو مثلا دزدی کن، بهش میگه که آقای مخالف منو بگیر، این روزنامه رو ببند. اون فرمانده سپاه میاد روزنامه رو میبنده، در واقع بابت سرکوب سیاسی خدم مزد میخواد. این اتفاقی که در تمام ساختارهای سرکوبگرا، در تمام ساختارهای فردگرا میفته، در واقع عوامل سرکوب، عوامل میانی سرکوب، عوامل میانی دستگاه امنیتی بابت خدماتشون به شخص اول از سفره انقلاب، از سفره حکومت چیزی برداشت میکنن که لزوما به معنای این نیست که نفر اول موافق اون باشه. آقای احمدی نیاز، از حرفای شما من اینطور فهمیدم که گویا فقط به با عده خاص و محدود برخورد میشه اگر برخوردی صورت بگیره، ولی اگر نگاه بکنیم برادر رئیس جمهوری
دستیاران رئیس جمهوری قبلی آقای احمدی نژاد که از یک طیف و گروه دیگه هستند، افرادی در داخل قوه قضاییه که ممکنه از نظر گرایش سیاسی به یکی از گروه های دیگه متعلق باشن، همینطور چهره های اصلاح طلب از بخش های مختلفشون، حاشیه امن در کجاست؟ ببینید، حاشیه امن برمیگرده به اتصال اینها به نهاد رهبری و یا به نهادهای امنیتی. قوه قضایی ایران نه تنها در این دوره بلکه در این 40 سال فساد در قوه مقننه، قوه قضاییه و قوه مجریه وجود داشته است. یعنی اینطور نیست که فقط مال سالیان اخیر باشه. ساختار کامل قوه قضاییه، ساختار قوه مجریه ایران، ساختار قوه مقننه ایران، همه اینها مبتنی بر فساد است، دارای ایرادات ساختاری هست. وقتی که نهادهای زیرمجموعه رهبری ایران معاف از مالیات، معاف از نظارت میشن، یا خود قوه قضاییه نهاد مشخصی برای نظارت بر رفتار قوه قضاییه در ایران وجود نداره، بنابراین مردم و شهروندان امکان دسترسی به یک عدالت قضایی که بیان از قضات فاسد یا ستمگر شکایت بکنن وجود نداره. شما در نظر بگیرید موارد عدیده پیش اومده، همین مورد مازیار ابراهیم رو در نظر بگیرید، بالغ بر 100 نفر تحت بدترین شکنجه ها در 3 سال قرار گرفتن. کدوم سیستم قضایی اومد در ایران علارغم تصریح اصل 38 قانون اساسی بیاد این قضات رو بگیره مورد شکنجه، مورد محاکمه بابت شکنجه قرار بگیره؟ هرگز این اتفاق نیفتاد. بنابراین قضاتی که در رأس هرم هستن و از پوشش امنیتی برخوردار هستن، این مشمول کنترل قرار نمیده. بنابراین ها به راحتی میتونن فساد داشته باشن و از نهادهای مختلف بودجه‌ای دریافت کنن. سپاسگزارم از حسین احمدی نیاز وکیل دادگستری و مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی ایران. حسین فریدون برادر حسن روحانی رئیس جمهوری ایران به جرم دریافت رشوه به 5 سال حبس و پرداخت 31 میلیارد تومان جریمه محکوم شد. این حکم قطعی دادگاه تجدید نظر است. حسین فریدون بعد از نشستن برادرش بر کرسی ریاست جمهوری در مجمع رسمی و جلسات هیئت دولت و حتی مذاکرات هسته‌ای ایران با گروه 5 به علاوه 1 حضور بارز داشت، به طوری که از او به عنوان مرد در سایه دولت یاد می‌شد. اما از حدود 2 سال پیش نه در هیئت دولت دیده شد نه در مراسم رسمی. سیاوش اردلان گزارش می‌دهد. تیر ماه سال 96 مراسمی در خبرگزاری فارس. به خبری که هم‌اکنون به دستم رسید توجه فرمایید. جناب آقای حسین فریدون برادر رئیس جمهور الان که دارم باهاتون صحبت میکنم بازداشت شدن. کف و سوت حاضران نشان از خوشحالی عمیق مخالفان دولت حسن روحانی داشت. بار اول که برادر حسن روحانی بازداشت شد حکمش قطعی نبود و همون روز اول زندان چون مریض شد و به درمانگاه منتقل گشت، طعم میله های زندان را نچشید. در ارتباط با آقای حسین فریدون دادگاه تجدید نظر تصمیم، اما این بار خبر بازداشت و مجازاتش در فضای رسمی تر اعلام شد. 7 سال حبسی رو که دادگاه بدوی تعیین کرده بود به 5 سال تقلیل داده، اما بقیه مجازات های ایشون یعنی جزای نقدی و اون مبلغی که به عنوان رشوه مطرح بود و 31 میلیارد خورده ای رو بایستی بپردازند. به خاطر سابقه این پرونده نمیتوان گفت زندانی شدن برادر رئیس جمهور کشور غافلگیر کننده بود، اما به هر حال ضربه‌ای به حسن روحانی در این روزهای حساس کشورداری وارد می‌کند. حسن روحانی از وقتی پا به این میدان گذاشت می‌دانست مخالفانش او و اطرافیان او را هدف قرار دادند. اگر شما مساعدت می‌کردید، با اینکه مدارک و اسناد و کاملا به شما دادن که آقا نزدیک‌ترین افراد شما دچار این مشکلات میلیونی هستند، یعنی وقتی ابراهیم رئیسی از یک رئیس به رئیس رکن دیگر حکومت بدل شد، روشن بود که ارفاقی در کار نیست. در خصوص ایشون چندین نوبت تحقیق شد. وقتی پرونده حسین فریدون را مطالعه کنید، آنگونه که در کیفرخواستش آمده، او را مردی فاسد خواهید یافت که یا پول بالا کشیده یا راندخاری کرده یا فردی به غایت فاسد است. ببینید مخالفان دولت پیش از آن که از حکم قطعی دادگاه آسوده خاطر شوند، چگونه او را هر جا که تریبونی به دست داد به باد اتهام گرفتند. آقای طیب نیا گفت آقای رئیس جمهور متوجه شده ناراحت از دستشون، گفته توی دولت راش ندید. چه برخورد سنگین برخورده. در یکی از گزارشات مستنداتی ارائه شد، مستندات هم به من نشون دادن که حاکی از این بود فشار از بالا بوده برای پذیرش اون طرف در دانشگاه.
آقای فریدون، حسین فریدون اصرار کرد به من که این آقا بیاد رئیس بانک رفاه کارگران، که من به شدت مخالفت کردم. این فقط حسین فریدون نبود که هوای برادرش را داشت، برادر نیز هوای او را داشت. حضور برجسته حسین فریدون در تیم مذاکره کننده هسته‌ای او را در صحنه دیپلماسی با بلندپایگان و سیاستمداران تراز اول جهان هم نشین کرد و همین خشم بیشتر مخالفان داخلی دولت روحانی را برافروخت. توپ سیاست زیاد میچرخد و حکایت این چرخش را میتوان در موضع قوی ترین کشور دنیا نسبت به حسین فریدون دید، کشوری که زمانی وزارت خارجه‌اش رسما به خاطر فوت مادر حسین فریدون به او تسلیت گفت و دلداریش داد، تا سالها بعد که همان وزارت خارجه او را هم صدا با مخالفان داخلی یک مجرم مالی خواند. سیاوش اردلان، بی بی سی. بیشتر در این باره صحبت میکنیم با حسین باستانی همکارم. این حکم یا در حقیقت تعیین شدن این حکم چه تأثیری بر وضعیت آقای روحانی میگذاره؟ همطور که تو گزارش هم نشون داده شد، در همون زمانی که آخرین مناظره بین کاندیداهای انتخابات 96 برگزار شد، یعنی در 12 اردیبهشت 96، و آقای رئیسی گفتش که نزدیکترین فرد به شما تخلفاتی داشته، مقامات قضایی اومدن مدارکش رو به شما ارائه کردن و شما همکاری نکردین، و البته اون وقت آقای روحانی گفتش که خب بدون اینکه دادگاه برگزار شده باشه چرا دارید اتهام میزنید، ولی اگر چیزی اثبات بشه من با کسی عهد اخوت نبستم. مشخص بود که خب وقتی که همین آقای رئیسی به مسئولیت قوه قضاییه برسه این پرونده یک اتفاقی توش احتمال داره بیفته، مگر اینکه در رأس حکومت مثلا آقای خامنه‌ای بخواد دخالتی بکنه یا جلوی مسئله رو بگیره، که این اتفاق ظاهرا نیفتاده. خب رسیدیم به تحولات امروز. الان آقای روحانی در وضعیت پیچیده‌ای قرار گرفته. اگر که او البته بخواد همون حرفی که در زمان مبارزات انتخاباتی زده بود با کسی عهد اخوت نبستم بر همون مبنا بره جلو، خب برای جایگاه حکومتیش ممکنه که هزینه‌هاش کمتر باشه، اما در این حال در داخل مجموعه همکاران رئیس جمهور این نگرانی‌ها رو افزایش میده، به این خاطر که اگر کسی که نزدیک‌ترین فرد به رئیس جمهور بوده خب اون نتونسته انگار ازش محافظت بکنه، خب تکلیف بقیه ممکنه که در واقع به نحوی باشه که نگرانی رو دامن بزنه. از طرف دیگه البته او اگر بخواد ایستادگی بکنه و سر پرونده برادرش بجنگه، مثلا جنس برخوردی رو بکنه که آقای احمدی نژاد در موقعیت مشابه انجام داد در دوره دوم ریاست جمهوریش، خب در درجه اول معلوم نیستش که نتیجه‌اش چی باشه، و در درجه بعدی این درگیری هم از جنسی نیست که مثلا همراهی بخشی از رای دهندگان آقای روحانی رو به همراه داشته باشه. اگر او در جایی مثلا فرض کنید که سهمیه زنان در دولت، جایگاه زنان در پست‌های مدیریتی می‌خواست یک جایی درگیر بشه، میشد انتظار داشت که بخشی از جامعه حمایت بکنن، ولی این پرونده از جنسی نیستش که شما انتظار اون نوع حمایت‌ها رو بخواید در سطح عمومی داشته باشید. خب حامیان دولت تأکیدشون بر اینه که اینجا برخورد سیاسی شده. اصولا نگاه غالب در مورد پرونده‌های اقتصادی در قوه قضاییه در سطح بخش بزرگی از افکار عمومی همینه، که معمولا وقتی به پرونده رسیدگی میشه که حکومت مصلحت دونسته باشه که این کار انجام بشه، یا حداقل در کمترین فرضیه در کمترین مقدار حداقل تاریخ مصرف کسانی برای حکومت تموم شده باشه. این تصور رایج است. اما اینقدر داشته باشید که اتهاماتی که در مورد آقای حسین فریدون مطرح شده، البته عمدش از طرف رقبای حکومتی آقای روحانی مطرح شدن، اما خب بخشی از شبهات هم از طرف حتی کسانی که جزء حامیان آقای روحانی در انتخابات بودن مطرح شدن در فقره خاص آقای حسین فریدون. از طرف دیگه دفاعی هم که اونا از جانب مقابل انجام دادن در مورد اتهامات آقای حسین فریدون، این دفاع در خیلی از جاها در سطح افکار عمومی متقاعد کننده خیلی نبوده، در خیلی از جاها اساسا توضیحی ندادن. ببینید، اینو توجه البته باید داشت، وقتی که مثلا به یک شهروند عادی اتهاماتی زده میشه در تریبون‌های رسمی هر چقدر هم میخواد باشه، اینکه او به چه شیوهی توضیح بده یا نده خیلی ممکنه که در واقع ربطی نداشته باشه به اینکه اون اتهامات رو ما تا چه حد بتونیم وارد بدونیم یا ندونیم، چون اساسا دسترسی ممکنه به تریبون‌های رسمی نداشته باشه. اما وقتی که در سطح یک مقام سطح بالا شبهات جدی مطرح میشه و از طرف مقابل توضیح خیلی
جدی نمیاد، خب طبیعتاً اون اتهام رو در سطح بخشی از افکار عمومی تقویت میکنه. در عین حال البته اتفاقی که افتاده این بوده که خب با وجود تمام حاشیه‌هایی که پرونده آقای حسین فریدون داشته، جایگاه دولتی او کما بیش دست نخورده باقی مونده. درسته از زمان دولت دوم آقای روحانی حضور او در مناسبت‌های رسمی بسیار کمتر شده، حضور آقای فریدون، اما کماکان به نظر میاد که او نزدیک‌تر به رئیس جمهور و در مجموعه تشکیلات ریاست جمهوری به آقای روحانی محسوب میشه. از اینجا بعد دیگه انگار داستان به این صورت در میاد که با وجود تمام مسائلی که پرونده آقای حسین فریدون داشته، آقای روحانی در واقع تصمیم گرفته بوده تا حالا حداقل که سر پرونده برادرش هزینه بده. این درسته که البته معمولاً رؤسای جمهور میزان چانه‌زنی محدودی در سطح حکومت دارن، قدرت‌های اصلی دست در واقع نهادهای وابسته به رهبری است، اما اگر فرض کنیم یک رئیس جمهور مثلا 10 واحد چانه‌زنی میتونه بکنه، میتونه 10 واحد رو صرف فرض کنید که تحقق شعارهای انتخاباتیش بکنه، یا ممکنه بخش مهمیش رو صرف پرونده‌های از این جنس بکنه. به نظر میاد در زمان آقای روحانی این اتفاق افتاد. پدیده‌ای که به کرات در دوره ریاست جمهوری آقای روحانی تکرار شده این بوده که او در خیلی از مواقع حرفای تندی زده در زمینه مثلا شما فرض کنید دولت با تفنگ، سیاست خارجی، بعضی از وعده‌های انتخاباتیش، حرفای خیلی تندی رو مطرح کرده که بازتاب گسترده‌ای داشته، ولی بعد به سرعت عقب نشسته از اون حرفا و همیشه این تصور رو در سطح افکار عمومی ایجاد کرده که چه اتفاقی افتاده پشت پرده که رئیس جمهور عقب نشسته. به نظر میاد که حداقل تصوری که در بخش‌های گسترده‌ای از افکار عمومی ایجاد شده در این سال‌ها این بوده که پرونده‌هایی از این جنس از جمله چیزهایی بودن که باعث شدن که اون تغییرات پشت پرده در برخی از مواقع رخ بده، حالا فارغ از اینکه این تصور تا چقدر درست بوده یا اینکه نبوده. ممنونم از حسین باستانی. اما این موضوع در شبکه‌های اجتماعی هم بازتاب گسترده‌ای داشته. پویا قربانی همکارم اینجاست که از بازتاب‌های اون در شبکه‌های اجتماعی بگه. جمال، دو تا ویدیو امروز خیلی زیاد دست به دست میشه. یک ویدیو از بخشی از سخنان محسنی اژه‌ای هست، 6 روز مونده به انتخابات 92، که در اون نقل میکنه از روحانی بدون نام بردن ازش و میگه که نقل قول میکنه که ایشون گفته اگر با فلان کس برخورد بشه و دستگیر احضار و برخورد بشه اعلان جنگ میکنم. این ویدیو رو خیلی ها بازنشر کردن و گفتن که تشکر میکنیم از قوه قضاییه برای اینکه با برادر یک رئیس جمهور مستقر برخورد کرده و حکم قطعی براش صادر شده. این یه جور تعبیر کردن به تسلیم نشدن قوه قضاییه در برابر قدرت و فشارها. این فشارها رو البته آقای ابراهیم رئیسی در مناظره های انتخاباتی بهش اشاره کرد، همونطور که در گزارش دیدیم، اونجا که گفته بود که فساد اگر زیر عمامه من یا آقای روحانی باشه فرقی نداره، باید باش برخورد بشه. بعد اشاره کرد که نزدیکترین فرد به روحانی متهم به فساد، اما آقای روحانی ممانعت میکنه. این دوتا ویدیو رو مثلا رجا نیوز اینو بازنشر کرده و این در حقیقت میدان باز شده برای کسایی که این یادآوری تاریخی بکنن که خب رئیس جمهوری که ماها و سالها ممانعت میکرد از این برخورد، حالا گویا دیگه چاره جز تسلیم نداره. اما گروه بزرگی هستن در مخالفای دولت روحانی که میگن این حکم کافی نیست، به این معنی که معتقدن که اگر فرد عادی این 31 میلیارد جزء اتهاماتش بود و اتهام ارتشا داشت و به قول قطار اتهامات آقای حسین فریدون داشت، این 5 سال نصیبش نمیشد و یه جوری میگن که این حکم تحت تاثیر قدرت بوده. اما خب بسیاری از اونها در غیاب صداهای موافق روحانی گفتن که این حکم نقطه عطفی بوده در برخورد با مفاسد اجتماعی به قول اونها، و خب بخش خیلی کوچیکی اما گفتن که پس کی نوبت منصوبان رهبر میرسه و اینکه خب عملکرد قوه قضاییه در این 9 سال گذشته چطور بوده. ما میدونیم که آقای رئیسی سالها به غیر از اون مدت کوتاهی که در آستان قدس رضوی بودن، معاون اول قوه قضاییه بودن و به هر حال میتونستن اونجا اعمال نظر کنن. ممنونم از پویا قربانی. نشریه آمریکایی پولیتیکو از دیپلمات‌های فرانسوی نقل قول کرده که حسن روحانی و دونالد ترامپ در حاشیه نشست سران مجمع عمومی یک توافق 4 بندی را پذیرفته بودند، ولی در نهایت تماس میان دو رئیس جمهوری بر سر اینکه کدام یک گام اول را بردارند عملی نشد. بر اساس این توافق آمریکا تحریم‌هایی که
در دو سال گذشته وعده کرده را برمی‌داشت و ایران از جمله قول می‌داد که به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای نرود. بهمن کلباسی خبرنگار ما از نیویورک با ماست. بهمن، از این توافق ناکام یا از بندهای دیگه چی می‌دونیم؟ چیزی که در روزهای گذشته در رسانه‌های آمریکایی مثل نیویورک تایمز و نیویورکر منتشر شده، کم و بیش بخش‌هایی از این توافق رو درش ما دیده بودیم، یا دست کم بخش‌هایی از اون چیزی که بین دو طرف در موردش مفصل بحث شده بوده، و حتی اون جزئیاتی مثل گذاشتن وسایل تکنیکی یک تماس تلفنی سه طرفه بین آقای مکرون، ترامپ و روحانی که طرف ایرانی حتی اجازه داده بوده که بیان دقیقاً یک هفته پیش سه شنبه شب در هتل آقای روحانی اینها رو وصل بکنن، ولی در نهایت آقای روحانی نمیاد پای تلفن، در حالی که آقای مکرون و آقای ترامپ پای تلفن بودن. و یکی از این به اصطلاح اصولی که مطرح شده در این چارتا همین است که ایران قول بدهد که به دنبال سلاح هسته‌ای نره. ما این رو از دیپلمات‌های ارشد ایرانی هم تو جلسات شنیدیم. مثلا یکی از روش‌هایی که این قول رو قرار بود بدن این است که فتوای رهبر جمهوری اسلامی رو بیان به صورت یک مدرک رسمی منتشر کنن که مخالفت با سلاح هسته‌ای و ساختش هست، که بیشتر به نظر میاد ارزش نمادین داره، ولی اینکه آقای ترامپ این رو به عنوان یک بند پذیرفته جالبه. دومیش همین است که ایران برگرده به مفاد برجام که در چند ماه گذشته اجراشون رو متوقف کرده، و اینکه حاضر بشه مذاکره بکنه در مورد نگرانی‌های طولانی مدتی که دارن طرف‌های غربی دارن، به خصوص آمریکا. یا نگرانی طولانی مدت همون بخشای از برجامی که میگن به زودی منقضی میشه و باید طولانی تر باشه. سومیش این است که ایران در منطقه رفتارش رو تغییر بده، یا اونطوری که در این بند آمده دنبال برخورد و رفتارهای مخرف نباشه و سعی کنه مسائل اختلافات منطقی رو از طریق صلح‌آمیز حل بکنه. این هم خب خیلی مبهمه، نمیدونیم مرزش چه کسی تعیین میکنه که چه رفتاری مخرب است یا غیره، ولی در حال به همین کلیت بسنده شده. و چهارمیش این است که آمریکایی‌ها تمام این تحریم‌هایی که در این دو سال گذشته آقای ترامپ گذاشته رو برمی‌دارن و ایران حق داره نفتش رو بفروشه و به پولش دسترسی داشته باشه. و در واقع این چارچوبی است که یه مقداری طرفین در موردش حرف زدن، و چیزی که مخصوصاً از طرف ایرانی شنیدیم این بود که وقتی که به خصوص فهمیدن که به نتیجه نخواهد رسید در این چند روزی که در سازمان ملل هستن، این است که منتظر ادبیات مقام های ایران استفاده میکنم که شماتت طرفین باشیم، به این معنی که اونها به زودی مقصر سعی میکنن گردن این که این ماجرا به نرسیدن تقصیرش رو گردن ما بیاندازن. این چیزیست که خب خیلی معموله، وقتی توافقی نمیرسه طرفین شروع میکنن بگن این که به توافق به نتیجه نرسید تقصیر دیگری بود. اینجا هم در این گزارش آمده که آقای روحانی با نیامدنش پای تلفن یا پای گفتگو حاضر نشده. طرف ایرانی میدونیم در طول هفته‌ای که در سازمان ملل بود بارها گفتن که ما هیچ اعتمادی نداریم که اگر آقای ترامپ قبل از اینکه یه چنین گفتگویی برقرار بشه نگه رسما که تحریم‌ها رو لغو می‌کنه که بعدش هم چنین بکنه. حتی من از یک مقام ارشد دیپلمات ایرانی شنیدم که گفت که ما این ایشون به امضای خودش هم پایبند نیست، چه برسه به چیزی که حاضر نشه رسما بگه. و همین جهت این بخشش این گره کور یه قسمتش این بوده. یه چیزی هم که رئیس جمهور فرانسه گفته این است که آقای ترامپ این آزادی رو داشته و داره، رفتارش این گونه است که تمام پروسه های معمول در دولت و اونچه که مقام های اطرافش میگن رو کنار بذاره و فی‌البداهه تصمیم بگیره که بله این توافق خوبی است، در حالی که آقای روحانی حتی اگرم موافق باشه باید بره یک کل سیستم رو با خودش همراه بکنه، به این معنا که بقیه قدرت در ایران به همین جهت در اون مقطع به نتیجه نرسیده. اینطور به نظر میاد که گره اصلی بر سر این بوده که کی گام اول رو برداره، و تلاش‌های آقای مکرون هم بسیار نزدیک شده بوده که نتیجه بده. حالا میشه گفت که آقای مکرون تلاش‌هاش شکست خورده؟ به نظر میاد که فعلا در این مقطع شکست خورده. از لحن صحبت‌هایی که من شنیدم وزیر خارجه ایران در جلسات خصوصی با خبرنگاران کرده هم این بوده است که چندان امیدی نیست که این در ماه‌های آینده تغییری درش به وجود بیاد. اما خب حرفایی که از آقای روحانی دیروز پیروز شنیدیم که گفت حرف از 5 به علاوه 1 زد، مبهم بود منظور چیست، ولی به هر حال فرانسوی‌ها هم رسما نگفتن، حتی در این نشریه پولیتیکو رسما نگفتن که کاملا امید رو از دست دادن، ولی گفتن که آلترناتیو یا جایگزینش برخورد و جنگ هست که ما باید به هر قیمتی از اون پرهیز بکنیم. شاید هنوز هم طرف ایرانی در عینی که میگوید ما با این چارچوب مخالفیم مگر اینکه آقای ترامپ رسما تحریم ها رو لغو بکنه، همزمان منتظرن که هرچه به انتخابات نزدیک تر بشن اگر احساس کنن که شانس بیشتره که آقای ترامپ شکست بخوره، اون وقت
حاضر به چنین گفتگویی نشن، به این امید که با کسی که در انتخابات او رو شکست میده گفتگو کنه. و همین جهت شاید از حداقل از لحن حرفایی که شنیده شده، در عینی که رسما نگفتن این طرح شکست خورده، به نظر میاد طرف ایرانی بیشتر امیدواره که با کس دیگری طرف باشه حدود یک سال و چند ماه از حالا. ممنونم از بهمن کلباسی همکارم در نیویورک. کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان میگوید که در انتخابات ریاست جمهوری تقریبا 2,600,000 نفر رأی دادند. دیگر نامزدهای سرشناس این دور از تقلب گسترده در انتخابات میگن، اما محمد عمر داوودزی رئیس کارزار انتخاباتی اشرف غنی میگوید که سطح تقلب بسیار پایین بوده. آقای داوودزی در گفتگوی اختصاصی با بی بی سی فارسی گفت که رأی تیم آنها بالاتر از انتظارشان بوده و تلویحا مدعی شد که حکومت آینده را آنها تشکیل خواهند داد. دیروز عبدالله عبدالله رقیب اصلی آقای غنی در این انتخابات هم گفته بود که رأی بالا را او به دست آورده و تیم او حکومت جدید را تشکیل خواهد داد. ضیا شهریار ابتدا ارزیابی آقای داوودزی را از آراء تیم آنها موسوم به دولت ساز پرسیده. ارزیابی ما اول از کمپاین ما بسیار قناعت بخش است. ما کمپاین بسیار خوب داشتیم، کمپاین اصولی داشتیم، در مطابقت با قانون داشتیم، کمپاین جامعی داشتیم، وسیع داشتیم، به هر گوشه و کنار کشور رسیدیم، به چهار ولایت سفرا داشتیم. میخواییم که بدانیم که نتیجه کمپاین چی بوده؟ خب چیزی که در دیگه سود کاسمه، هر قدر کمپاین خوب باشه اونما قدر نتیجهش خوب میبره. ما تحت تاثیری و آوازه هایی که علیه داریم، ما قطع سود دیگه سود نرفتیم، همین دو ما مکمل کمپاین کردیم. خب کارکرد رئیس جمهور در 5 سال گذشته اوم خوب بود، مردم بسیار از پیش خوش است، راضی هستند، خصوصا نمی که جزایر قدرت ختم کرده، به این دلیل مردم دوستش داره و باز کمپاین خوب کردیم، نتیجه بسیار خوب گرفتیم. دکتر صاحب عبدالله دیروز در نشست خبری تقریبا ادعای پیروزی کرد و گفت که حداقل رأی ما بالاترین رأی است. شما در مورد رأیتون چی میگین؟ رأیتون سطحش چی سطح است؟ رأیتون بالاترین رأی است؟ بله، ما نتیجه بسیار خوب گرفتیم، بالاتر از توقع خود نتیجه گرفتیم. حالی که اگر او رقم بزنم باز او خلاف ورزی میشه از تعهدی که با کمیسیون داریم. و آقای عبدالله گفت که حکومت آینده را ما تشکیل میتیم، واضح و سریع. آیا حکومت آینده را شما تشکیل میتین؟ باز گفتم خدمت شما که ما اولا خوش هستیم که جمهوریت تداوم پیدا میکنه، مردم سالاری تداوم پیدا میکنه و ما خوش میباشیم و خوش هستیم و متیقن هستیم که در جای تیم تحول و تداوم جایگاه تیم دولت ساز میباشه، یعنی دولت ساز جایگزین تیم تحول و تداوم میباشه. ارزیابیتون از سطح تقلب در انتخابات چی است؟ در مورد سلامتش چقدر مطمئن هستین؟ خوشبختانه که هم تو که میبینیم داره دموکراسی رشد کرده میره و کارکردی کمیسیون نسبت به همه کمیسیون های قبلی انشالله که خوبتر بوده، تا حال تمام شواهد دلالت به میکنه که کارکردی کمیسیون خوبتر بوده. وقتی کارکردی کمیسیون خوبتر باشه سطح تقلب هم پایین میره. ادعا کرده نمیتونم که هیچ تقلب نبوده، حتما بوده، ولی سطحش پایین تر بوده نسبت به انتخابات های گذشته. آقای فضل هادی مسلمیار رئیس مجلس شورای افغانستان و از متحدای سیاسی رئیس جمهور امروز گفت که آرای که بایومتریک نشده را به زور کمیسیون انتخابات وادار خواهیم ساخت که او را بشموره. نظر شما در مورد آرای بایومتریک نشده چی است؟ نظر ما من حیث ستاد دکتر صاحب اشرف غنی و من حیث ستاد تیم دولت سازی است که ما هر امر و هر فیصله کمیسیون احترام میگذاریم و میپذیریم و قبول میکنیم، با شمول از این که بگوین که بایومتریک شمار شوه یا نشوه، هر فیصله کمیسیون کنه ما قبول میکنیم. تا کنون گزارشی که ما داریم کمیسیون گفته که آرای بایومتریک نشده محاسبه نمیشه. ما قبول داریم هر فیصله کمیسیون، ما قبول داریم. شما پیشتر گفتین که هر فیصله ای را کمیسیون انتخابات بکنه قبول میکنین. اگر کمیسیون انتخابات آقای عبدالله را به عنوان برنده انتخابات اعلام کنه، شما میپذیرید نتیجه انتخابات؟ ما میفهمیم که نمیکنه، خب ولی هر فیصله که میسونه ما میپذیریم. چطور میفهمیم که نمیکنه؟ خب ما میفهمیم به خاطر که در کل سایت ها ما ناظر داشتیم، تعداد ناظرین ما 3 برابر ناظرین دکتر عبدالله بود، اونا در همه سایت ها و در همه محلات ناظر نداشتن،
گزارشاتی که از ناظرین خود داریم، ما میفهمیم که بالاخره نتیجه قسم نمی باشه که کمیسیون دکتر سید عبدالله را برنده اعلان کنه. ولی ای با در نظر داشتی و موقف اصولی ما که ما هر اعلانی کمیسیون احترام میگذاریم و میپذیریم. اگر انتخابات مثل انتخابات 2014 به بحران بره، مخصوصا چیزایی که در روز گذشته گفته میشه، هر دو ستاد تقریبا پیش از اعلام نتیجه انتخابات ادعای پیروزی دارن، اگر انتخابات به بحران بره، نسخه شما چی هست برای حل بحران؟ خب بحران خود نمیره، این حرفا معمول است، ادعا ها معمول است، همیشه وقتی که انتخابات خلاص میشه تا که نتایج می برای نگهداری امو تیم خود امو تیکت های مختلف دعوای مختلف داره. این نماینگر از این نیست که ما به طرف بحران روان هستیم یا باید یک بحران توقع داشته باشیم. ما متعقن هستیم که یک تداوم مشروعیت انشاءالله تضمین میشه و این دفعه یک اداره با مشروعیت واضح تر به وجود میه تا بتانه پروسه صلح را قاطعانه پیش ببره. آقای عبدالله دیروز به یک سری جنجال ها در ستاد انتخاباتی آقای غنی که شما رئیس هستین اشاره کرد و ظاهرا اختلافات که بر سر تقسیم پول و منابع و اینها بود اشاره کرد، حتما شنیدین. نظرتان در مورد چیست و ای که شما چقدر پول مصرف کردین در انتخابات، در کمپین انتخاباتی؟ دکتر عبدالله خب مذاق میکن، مذاقای معمولش بوده، از کدام صفحه فیسبوک چیزی گرفته بود، کدام آوازی بازور آوردن به مطبوعات. ما برداشتم ایست که مذاق میکنن، نه کدام اختلافی وجود داره و آقای عبدالله میفهمه که اختلافی در ستاد ما وجود نداره، در تیکت ما وجود نداره. در قسمت از اینکه چقدر پول مصرف کردیم، در چارچوب قانون ما عمل کردیم. قوانین کمیسیون انتخابات و مقرره های کمیسیون انتخابات در نظر گرفته ما پول مصرف کردیم. 5 میلیون دلار که کمیسیون انتخابات تعیین کرده بود. و از کجا منابع، از کجا به دست آمد 5 میلیون دلار؟ از متحدین، متحدین داخلی. گفتگوی همکارم ضیا شهریار بود با محمد عمر داوودزئی، رئیس کارزار انتخاباتی اشرف غنی. 70 سالگرد حاکمیت حزب کمونیست در چین با قدرت نمایی نظامی ویژه‌ای همراه بود. رئیس جمهوری چین در این مراسم گفت هیچ قدرتی نمیتواند حرکت رو به جلو کشورش را متوقف کند. چین در مراسم امسال سلاح‌های پیشرفته‌ای نمایش داد که بعضی از اونها برای اولین بار رونمایی شد. جشن‌های 70 سالگی همزمان بود و با تظاهرات گسترده در هنگ کنگ. معترضانی که حالا ماهاست در خیابانند، امروز را روز عزای ملی نامیدن. گفتگوی در این باره داریم با دایان ویلینگ، نویسنده چینی تبار، و از تجربیات شخصی ایشون هم سوالاتی خواهیم کرد. ولی قبل از اون گزارشی داریم از همکارم ریحانه مظاهری. جشن‌های 70 سالگرد تأسیس جمهوری خلق چین برپایه رژه نظامی با حضور 15,000 عضو ارتش و به نمایش گذاشتن جدیدترین تسلیحات نظامی این کشور، از تانک و پهپاد گرفته تا سلاح‌هایی مثل موشک‌های بالستیکی که برای نخستین بار از آنها رونمایی شد، موشک DF-41، موشک غارپیما که برد آن حدود 12,000 کیلومتر برآورد شده. نمایشی که با وجود اعتراض‌های اخیر شاید راهی است تا حکومت کمونیست چین نشان دهد برای برخورد با مخالفانش از اعتماد به نفس کافی برخوردار است. و این هم سخنرانی شی جی پینگ، رئیس جمهوری این کشور، فردی که بدون تردید پرقدرت‌ترین رهبر چین از زمان ماو تسه محسوب می‌شود. اگرچه شاید زمان کنونی هراس‌انگیزترین وقت در دوره حکومتش باشد. زمانی که هم جنگ تجاری آمریکا سبب شده تا اقتصاد این کشور کندترین میزان رشد در 3 دهه گذشته را تجربه کند و هم اعتراض‌ها در هنگ کنگ نگاه جامعه جهانی را بار دیگر متوجه بحث حقوق بشر در چین کرده. او در سخنرانی کوتاهش باز هم بر لزوم اتحاد برای مقابله با قدرت خارجی تاکید کرد و گفت هیچ قدرتی توان جلوگیری از توسعه و پیشرفت چین را ندارد. کمی این طرفتر اما در خیابان‌های هنگ کنگ خبری از جشن نیست. حدود 6,000 نیروی پلیس و گارد ویژه در خیابان‌های شهر برای مقابله با معترضان بسیج شدند. و اینها معترضانی که با گذشت چند ماه همچنان در خیابانند. آنها می‌گویند 72 سالگرد حاکمیت حزب کمونیست در چین روز عزای ملی است.
چین از حدود 40 سال پیش به این طرف صحنه تغییراتی بزرگ بوده. اجرای یک برنامه عمده اصلاحات اقتصادی که نتیجه آن تبدیل این کشور به دومین اقتصاد بزرگ جهان بود. موضوعی که حالا پس از 14 رئیس جمهوری خلق چین بار دیگر بر آن تاکید دارد و میگوید سعی دارد با ایجاد یک سیستم کاملا تازه با مشخصه های چینی میلیون ها نفر را از فقر نجات دهد. درگیری‌های شدید داخلی حزب کمونیست چین طی ماه‌های گذشته به علاوه مشکلات اقتصادی این کشور، رهبری را که رسانه‌های دولتی همچنان مردمی خطابش می‌کنند، با بحرانی جدی روبرو کرده. بحرانی که می‌تواند حفظ طولانی مدت قدرت را برای شی جی پینگ با چالش همراه کند. ریحان مظاهری، بی بی سی. دایان لیویانگ، نویسنده چینی‌تبار، اینجا در استودیو با ماست. خانم ویلیانگ، چین بسیار تغییر کرده، شاید سرعت تغییرات در چین در جهان کم نظیر باشه، ولی از نظر شما مهمترین تغییری که در چین ایجاد شده چیه؟ بزرگترین دستاورد چین به اعتقاد من بی تردید توسعه اقتصادی این کشور هست. چین 70 سال پیش یک کشور بسیار فقیری بود و بعد از 20 سال جنگ داخلی و جنگ علیه ژاپن خارج می شد و نابود شده بود. از اون زمان چین، همونطور که گزارشگر شما اشاره کرد، تبدیل به دومین اقتصاد بزرگ جهان شده و نزدیک به 1 میلیارد نفر رو از فقر خارج کرد. این دستاورد بزرگی برای چین هست و دستاورد بزرگی برای جهان هست. از نظر بسیاری اقتصاد چین یکی از بزرگترین اقتصادهای سرمایه گذاری دنیاست. چطور یک کشوری که نظامش کمونیستیه اینطور تغییر کرده که از یک نظام کمونیستی تبدیل بشه به یک شکلی از سرمایه گذاری مدرن؟ چین به جایی که رسیده با استفاده از سرمایه‌داری رسیده و این در واقع این پارادوکس و تناقض چین است. یعنی حاکمان کمونیست با سرمایه‌داری بر چین حکومت می‌کنند. این فرآیندی بود که از طریق و به دست دنگ ژاوپینگ شروع شد که رهبری بود که بعد از مرگ ماو قدرت را به دست گرفت. کاری که او انجام داد این بود که روحیه کارآفرینی و کسب و کار چینی‌ها را آزاد کرد. البته یک سیستم بسته تک حزبی هم در چین بر سر کاره که بسیاری نگاه انتقادی دارن به کارنامه حقوق بشریش. مثلا دستاوردهای چین از نظر شما بیشتر بوده یا ناکامی‌های چین؟ چین یقینا مشکلات خودش رو داره. علاوه بر مسئله حقوق بشر، چین روبرو هست با کند شدن پیشرفت اقتصادی که گزارشگر شما اشاره کرد، جنگ تجاری با آمریکا. ولی من فکر می‌کنم که اگر به این 70 سال گذشته نگاه کنیم، مردم چین یا در خود چین یا در سراسر جهان باور دارند که دستاوردهای اون در نهایت از چالش‌هایی که با اون مواجه هست بیشتر و مهمتره. اگر شما بخواید یک موضوعی رو در چین پیشنهاد بکنید که باید اصلاح بشه، مهمترین جایی که در چین باید تغییر بکنه در چین امروز از نظر شما چیه؟ اصلاحات بسیار بسیار زیادی مورد نیاز هست. در زمینه اقتصادی چین باید شرکت‌های دولتی خودش رو خصوصی کنه و اصلاح کنه. اینها کارآمدی لازم رو ندارن. همچنین چین لازمه که اقتصاد خودش رو از یک اقتصاد تولیدی و وابسته به صادرات تبدیل کنه به یک اقتصاد ببره به سمت یک اقتصاد خدماتی و اقتصاد مبتنی بر مصرف داخلی. در زمینه سیاسی همچنان ما مسئله فقر رو داریم و بحث نابرابری‌های اجتماعی بین فقرا و توانگران که در واقع فاصله بین اونها داره زیادتر و بیشتر میشه. اینها همه چالش‌هایی هست که چین با اونها روبروست.
اما اگر من میخواستم زمانی که من بخوام زمانی که من در چین بزرگ شدم در دهه 60 و 70 میلادی رو به خاطر بیارم، ما چیز برای خوردن نداشتیم، ما فقط کلم داشتیم برای همه فصل تابستون که بخوریم و تا جایی که من یادم میاد هرگز گوشت ندیدم در مغازه های قصابی و این یک وضعیت خیلی فراگیری بود در چین اون زمان. ساکنان پکن چنین وضعیتی دارن. شما میتونید تصور کنید در خارج از پایتخت وضعیت چطور بود، اما امروز اگر کسی از چین بازدید کنه، چین خیلی متفاوته. چین رو میشه مقایسه کرد با بسیاری از کشورهای سرمایه‌داری جهان. به عنوان مثال امید به زندگی در شانگهای بیشتر از نیویورکه. این تصاویری که شما توصیف میکنید در خیلی از جاهای دیگه جهان هم بود، امروز متفاوته. مثلا در ایران در دهه 1980 به دلیل جنگ وضعیت مشابهی بود در خیلی از جاها. آیا شما به عنوان فردی که این تغییر رو دیدید به نسل بعدی این توصیه رو میکنید که باید از نظام کمونیستی چین به خاطر این تغییرات سپاسگزار باشن؟ Again, if you look at China. باز بگم اگر شما به چین نگاه کنید باید دقت داشته باشیم که دولت چین یک دولتی است که حزب کمونیست است، اما همونطور که پیشتر گفتید چین فقط از نظر اسمی و صوری یک کشور کمونیستی است، اما در عمل یک اقتصاد سرمایه‌داری رو داره. به همین دلیل است که دولت به مدل خودش میگه سوسیالیسم با ویژگی‌های چینی، این اسمیه که براش گذاشته. بنابراین این مسئله هست که آیا شما باید از یک حمایت از یک دولتی که از صلح و ثبات و بهبود اقتصادی پشتیبانی میکنه ولی همزمان تک حزبی از آیا باید ازش حمایت کنین یا نه. من میگم که به چینی های و نسل جدید چینی ها میگم که چین یک آینده بسیار روشنی داره، همه اونها باید نقش خودشون در این کشور ایفا کنن، اما همزمان چین باید وضع خودش رو بهتر کنه، باید کارنامه حقوق بشری خودش رو بهتر کنه، باید برخورد خودش با فقرا رو بهتر کنه و باید بیشتر مراقب شهروندان خودش باشه و کار زیادی باید انجام بشه و همچنین مسئله هنگ کنگ هست، مسئله تایوان هست و چه قدرتی چین میخواد باشه در جهان آینده. این یک سوال بزرگی است. دایان ویلیانگ، ممنونم از حضور شما در برنامه و اما ممنونم از شما که تا این لحظه برنامه 60 دقیقه رو تماشا کردید. شب و روز بر شما خوش.